آقای محمد داوود محمود غازی، درود و سلام بر شما و خوش آمدین به تلویزیون بهار. سلام بر شما، تشکر از دعوت کردنتان. بسیار خوش شدم که آمدم اینجا. سلام بر مردم افغانستان. اجازه بدین که به عنوان نخستین سوال از شما بپرسم که شما چی مناسبت با خانواده و با شخص نخستین رئیس جمهور افغانستان شاغل محمد داوود دارین؟ اونا پدرکلان ما بودن؟ بله. یعنی شما نواسه از طرف دختری بله. شاغل داوود خان هستین. بسیار خوب. کمی در مورد خانواده تان میتونین صحبت بکنین، معلومات بدین که پدر شما مثلا اسمشان چی است؟ پدر من اسمش مادر گرامی شما و چی تعداد اعضای خانواده شما است؟ امیر اگر کمک تشریح بکنید. خب پدر من اسمش خدا بخششان نظام الدین محمود غازی است. پسر سپاسالار صاحب شامود خان غازی. بله. مادرم خدا بخشش بنام به اسم تورپیکه که پیشتر گفتیم دختر داوود خانم. دختر بزرگترین دخترش؟ بزرگترین دختر. میتونم از شما اول سوال کنم پس مییم سر مسائل فامیلتان. میتونم از شما سوال کنم که نخستین رئیس جمهور افغانستان چند پسر داشت، چند دختر داشت، چند نواسه داشت؟ اعضای خانواده‌اش اگر کم کم صحبت بکنید. بله. خب سه پسر داشتن. سه پسر داشتن که نامایشان که عمر، بله، خالد، بله، و وایس، بله، و که دقیقاً مامای شما است. مامای ماست. بله. بله. و 4 دختر، بله، که کلاترین که مادرم بود. خب خانم تورپیکه. بله. بازو خانم دلخانه. بسیار خوب. باز خانم شینکای. بله. خانم شینکای ببخشید، بازو خانم دلخانه و بازو خانم زرلشت. بسیار که متاسفانه خانم زرلشت و خانم شینکای با کودتا شهید شدن. بسیار خوب. اینال اطور میتونین تشریح کنین در مورد خانواده خود که شما چند برادر، چند خواهر هستین؟ مادر شما چی کار میکرد؟ پدر شما چی کار میکرد؟ شما چگونه؟ بله. کل ما 5 نفر بودیم، همه پدر و مادر. یعنی خانواده خود شما که پس پدر و مادر شما که یک برادر کلان دارم و یک خواهر کلان دارم. برادر کلان به اسم محمود. بله. و شامامود و خواهرم به اسم زارا. اونا کجا هستن؟ محمود به کابل میباشن. بله. و کار میکنن حتما اونجا. بله. و زارا به هندوستان. بسیار خوب. که خانواده خود تنها زندگی میکنه به هندوستان. خود اونجا زندگی میکنه. این خانواده شما رو من تا جایی که میبینم یک قسم از هم مثل دیگه مهاجرین افغانستان وارد پاشیده خب اینال ما اگه اجازه باشه شما باشه کمی دوام در مورد خانواده شما اگه سوال کنم که تعداد دیگه از اعضای خانواده را که گفتین کسایی که هستن فعلا زنده هستن کجا هستن اگه معلومات بدین؟ کسایی که زنده هستن یک خالم هست. بله. که خانم دلخانه هستن. بله. که بسوی زندگی میکنن. بسوی زرلند. حتما خانواده دارن. بله. همه دکتر توریولای نور. بله. شوهرشون هست. بله. و دو اولاد داشتن که یکیش متاسفانه فوت کرد. بله. و یکی دیگه‌اش زنده است. اکبر و داوود. بله. و شما اینجا خانواده خدا دارید؟ من خانواده‌ام خانواده‌ام تیت پاسانه است. بسیار خوب. بسیار خوب. ما پیشتر سر مسائل عاطفی گفتیم، میگه پا ناگزیر هستیم که این صحبت با شما ادامه بدیم و بریم به حوادث بسیار ناهمگون و تلخ و واقعا تراژید به خاطر از اینکه شاید ذهن شما را فعلا کم بیازاره، اما شما میفهمید که ما یک مسئولیت تاریخی داریم و شما که یک سلسله حقایق تاریخی را که تا حال مردم نمیفهمند او را باید مردم بفهمند. از جریان سقوط نظام پدرکلان شما و از جریان کودتای 7 ثور و قیام مسلحان 7 ثور و حوادث به صدها، دهها، صدها و شاید هزارها نوشته و مقاله و ایگپا وجود داشته باشه. افراد مختلف میفهمند که مسائل مختلف به شکل مختلف امی حادثه ها را گفته. بسیار جالب است که ما از زبان شما یک سلسله گپا را اگر معلومات داشته باشین بفهمیم. و سوال اول ما است که در 7 ثور سال 1357 یعنی که 28 اپریل سال 1988
78 بله بسیار معذرت میخوایم 78 بله یعنی روز آغاز کودتا اگر تشریح کنین مفصل که شما در کجا بودین چی میکردین یک ما با مکتب بودم مکتب استقلال بله مکتب استقلال نه با پولوی ارگ می باشه بله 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 دیگه به اونجا بودم ساعت 11 بجه بود که اگه گرم شد گرم خوب صحیح شد ببخشید صنف چند بودین شما من صنف 7 بودم خاطر من خاصیتی شد که رفتم مهندسان بله همراه پدرم با پدرم مقرر شده بود بله. باعث دیپلمات مهندسان بله مهندسان که رفتم پس که آمدم بله بسیار فارسی هم خراب بود یا بسیار زیاد صنف باختم بله بله دیگه هم صنفی هم کلی صنف 11 بودن یا خب شما صنف ما با پنج رفتم و 6 رفت امتحان دادم یعنی چند ساله بودین در اون وقت آقای داود؟ ما 14 ساله بودم با 14 ساله بودین بسیار خوب خیلی به این حساب یعنی بسیار حادثه ها در ذهن شما است این حال میایم پس سر گپ شما که در روز هفت ثور شما در لیسه استقلال بودین در کلاس درسی بودین و یک صدای انفجار از این اینجا شروع میکنیم که ببینیم که بله صدای انفجار شد و بله چون عوام ابر بود چیزا من فکر کردم خود کلیگام فکر کرد که یک چیز الماسک رعد و برق میکنیش بله دیگه قبول تو تا 11 بود 12 بعد شد که ما برآمدیم که من که برآمدم اصلا هیچ وقتی نبود موتروان بود بله دان دروازه که هیچ وقت موتروان نمیومد یعنی شما خودتان میگفتید خود ما با پای میرفتیم یا با بایسکل یا با پای هیچ وقت نرفتیم که موتور یا وقتی که بسا خورد بودیم بله ما وقتی کلاس شدیم هیچ وقت با موتور نمیرفتیم بسیار خوب خب دیگه گفتم که چطور که آمدی اینجا گفت که خواستنت با بسیار زود خواستنت مظاهره است کی خواستن نگفت گفت خواستن بله مظاهره است و حتما باید خانه بریم بله دیگه از اونجا از مکتب استقلال از پیشروی وزارت خارجه تیر شدیم میام بله همونجا اساس شروع شد از کارا که ما این جویا سنگر گرفته بودیم سرک پیش خانه با پدرکاران بخی بسته بود بله از کارا موبایل از دو طرف موبایل جویا سنگر گرفته بودیم بله ما در اومد موبایل خانه در اومد بخی خانه او میداد بخی خالی بود ببخشید امیگه یک سوال دارم باز پیش میریم یادتان نره این اسکرایی که داخل سنگر بود اسکر نمیفهمیدین کی اسکرا از کجاست کی است از رژیم دفاع میکنه کی است نفرات از رژیم دفاع میکنه بله رژیم جمهوری و تانک و چیز خود نبود تا وقت شما نیدید خب اینا گفتین که داخل خانه شدین و خانه هیچ کس نبود بله به خانه هیچ کس نبود بله گفتن که اونجا به خاطر اینجا خانه ما بود با اونجا پالی خانه ما دلکشا بود قصر دلکشا بله قصر میگم دیگه بله خب اون قصر بود بمون نام بود با یک دروازه که پشت سر با آخر خانه یک دروازه خودکشا بود بله که آدم میتونه به دلکشا برم بله دیگه از اونجا رفتم با اونجا یک چی میگم یک جیپ عسکری موتورم بود بله از اونجا با جیپ روشن بردن با ارگ بله که بار اول بود کارگاه میبینم هیچ ندیدم یعنی شما هیچ ندیده بودید تا وقت هیچ ندیدم دفتر پدرکلان شما را کیفیت پدر شما را داشت هیچ خطا ندیده بودم خب اولین دفعه دفترش بله در اونجا رفتم باز گلخانه رفتیم و اونجا بالا زیرا بالا شدم کلیک فامیل بله زیارت فامیل هم اونجا بودم بسیار خوب یعنی خانواده شما در وقت که پدر و مادر و برادرها و کل کجا بودند در وقت خب پدرم به دفتر بود که پسانتر آمدن برادرم با هندوستان درس میخواند کجا بود بله مادرم یک 10 روز پیش از این حادثه بله شش شناو پر کرده بودن و رفتن به سوئیس برای تداوی به سوئیس خاطر خالیم به سوئیس بود و شوهرش دکتر بود به سوئیس بسیار خوب بسیار خوب اینال تو فکر کنین که ما بسیار معذرت میخوایم ازتان ما درک میکنم شما را پس در حادثه میبریم در اونجا بودین کی بود در اونجا اعضای خانواده تان با نام اگه بگیرین که کیا بودن از رئیس جمهور تا مادر کلان شما میگه لطف کنین با ما جزئیات تشریح کنین تا جایی که یادتان است چیزی که یادم من خود پدرکارانم بود مادرکارانم بود بله مامایم بود سیاسه مامایم بود مامایتان نامایشان نمیشه بگید ماما مرجان بله ماما وایس و ماما خالد شما بود بله خالایم بود خاله شینکای و خاله زرشتی خاله زرش بله دیگه برطانت کنم دیگه خوارم بود دخترای مامایم بود بله ایله و غزال خدا باشیشان بله دیگه
دیگه نفر زیاد بود. زیاد بود اعضای خانواده. بله. خب امامایتان که گفتین اینا هم خانمایشان آمدمند بوده و بله 100% بله. چند اولاد داشتن یا اولادایشان؟ اینا ماما جان دو دختر داشتن. بله. به نام میلا و غزال. چند ساله بودن؟ تخمینی تقریبا ایلا که دختر کلانشان بود از من که 1 سال کلانتر بود، شاید 15. بله. و غزال شاید 2 سال خردتر از من بوده باشه، شاید 12. بسیار خوب. دیگه مامایتان؟ دیگه مامان که ماما وایس. بله. که او هم 2 اولاد داشت. بله. که به نام بچه کلان به نام مورس که با گمان با غلط نکنم 6 ساله 7 ساله بوده باشه. بله. و بچه خوردش وایگل که شاید 2 ساله 3 ساله بود. بله. و مامای دیگه؟ و ماما خالد بچهش به نام طارق. بله. که بسیار خورد بود، چند ماه بود. این با خانمایشان بود؟ بله. خب از خالهایتان کی بود؟ از خاله شیکایی بود که اولادایتان؟ نه خیلی اولادایشان بچی بودن. گفتن بله. با قایره بودن به اونجا. دیگه به خاطر دارین که کی ها بود در اونجا؟ دیگه تو فکر کنین که دمون صحنه هستین و با یادتان میاد کی بوده؟ بله. البته چی بود؟ نعیم خان بود. خب خانمشون بود که این کوکاکلان شما میشه. بسیار خوب. و اولادایشان هم بوده؟ اولادایشان کی بود اولادای؟ خب اولادایشان خب پسرشان با انگلستان بودن. بله. با دیپلمات بود با انگلستان. بله. انگلستان بپاشن. و دخترشان زرمینه جان. بله. که خانم زرمینه و با چی بودن؟ با درک بودن. بله. که اولادای؟ بله. کی بود اولادای؟ اولاداش که اوشیلا که دختر کلانشان بودن نبودن. بله. خورشید. بله. زورم. چند ساله بودن؟ خورشید میشه تخمینی بگوین؟ خورشید شاید تقریبا 18 ساله بوده باشه. زوره از من که 1 سال کلانتر 15 ساله. خب. و دختر دیگهشان صفورا که از من که 2 سال شاید خورتر باشه 12 ساله. بله. و اسدالله بچهشان. بله. که شاید 10 ساله بوده باشه. نعیم خان چند اولاد داشتن؟ نعیم خان 2 اولاد داشتن که عزیز جان. بله. و خانم زرمینه. از اونا کی مانده فعلا؟ از اونا از خانم خواست عزیز جان. بله. مامان. بله. ماما میگم. آخه طبیعی. بله. دیگه از اون 1 بچه دارم به نام نادر. بله. نادر نعیم نفهم میشناسنش. بله. و از خانم زرمینه 1 دخترشان که شهید شدن به اونجا. نامش چی بود؟ صفورا. بسیار خوب. و 3 دختر ازدواج کرده بودن؟ نه خیلی 10 ساله بود. 10 ساله بود. خب بسیار. 12 ساله بودن. بسیار خوب. بله. اوشیلا و خورشید زورم. بله. و اسدالله بچه‌شان امریکا و انگلستان هستن. بسیار خوب. اینا پس میریم در موسانه. شما اونجا رفتین از امیگه پس شروع میکنیم که چگونه امی حوادثه اتو فکر کنین که قصه میکنین و بیاد دارین و میگین این حالا شما میتونین صحبت کنین دیگه. من از اون کلاسی رو رفتم مثلا بالا شدم دفعه گفتیم چون دفعه اول بود دفعه راهنمایی کردم قصر دلکشا داخل شدین. به قصر دلکشا خود درون نشدیم از اون چیش از باغش. بله. از باغش دور قصر تر شدم. همین جایی را کوتی باغچه میگفتن یا با خاطر نمیفهمم. خب بفرمایید. بله. دیگه از اونجا بالا شدم میام برام گفتن که این طرف برو. باز رفتم که اونجا دفتر با پدرکلانم بود. بله. که چی کلان با خودم دفترشان بود. سلام علیکی کردم میام باز سونچه که اشاره کرد که برو پشتر. برو اتاق خودم در پشتر که کل فامیل بود. ساعت چند بجه بوده دقیقه؟ این اگر غلط نکنم ساعتهای 12 و نیم 1 بجه بوده باشه. یعنی 12 بعد از ظهر بوده. یعنی 7 ساعت دیگه. 7 ساعت بله. خب بله بفرمایید. دیگه اونجا کلی ما 6 تا بود. کلانا کمک گرفته تر. بله. جوانا هیچ نمیفهمیدیم چه گپ است. بله. فکر می‌کردیم یک مظاهره است. هیچ فکر نمی‌کردیم که در چیز کلان است. بله. دیگه اونجا 6 تا بود. خب گفتم طفل بوده باعث قضا بازی و چه کوش مخالفت شایا. بله. که شروع شد فایر شروع شد. بله. اما تایرا. بله. اما تایرا یا فایر شروع شد. این تایرا یادتون است چند بجه آمدن با من انداختن دیگه؟ برای ساعت دقیق گفتم میتونم مابین شاید 2 تا 3 بجه. بله مابین 2 تا شاید 5 6 به خود باز شام شد زود شام شد. خب یعنی دم جریان شام خانما بودند و عقب و مرداد پیشروی گفتین بودن همتر؟ بله. و شما اونجا بودین و چی میکردین؟ یادم 1 تا
هفته شام مثلا؟ خب اونجا اول گفتم بسیار چی بدیم به خبر وقت فایرها یک شروع شد خدا سرگم فایر شد بله و برج دلکشار هم زدن بله و اونجا یکی می چیز می دور ارگ تو گنبزها و چیز می دور یکی روزا با موزیک جایی که ما بودیم او در گرفته بودیم خوب آتش کلان بود چیزایی دیگه من به وقت یادم میاد که این وقت امروز رفتم دفتر پیش پدرکان دفتر پدرکانم که پدرکانم اون وقت پرسان میکرد که پرسان کنن که پیلوتا کی است برکی چی میکنن خب پرسان میکنن بله که اونجا بودم و گفتن که چند وقت بعد اول فهمیدم که پیلوتا فارسی گپ نمیزنن اینی چی بود که فارسی گپ نمیزنن بعد پسان خبر شدم پسان بسیار پسان که پیش از اینکه ارگ بزنن پارک شاهنامه زده بودن غلط کرده بودن بله بعد از اون سر ارگ آمده بودن سر کرده بودن بله بسیار خوب خب در امی جریان که شما رفتین خود پشت سر خانما بوده اطفال بوده همه در پشت دفتر رئیس جمهور در دفتر رئیس جمهور کی ها بوده یادتان است تا افرادی که بوده باشه مثلا خود رئیس جمهور آقای داود خان بوده مثلا نعیم خان بوده دیگه کی بوده یادتان است که تا اگه یادتان باشه یادم چند نفر بودن کیا بودن قسمی چی یادم چی باره مثل یک فیلم خیره اکسید خیره یادم بله قدیر بودن بخیر قدیر وزیر داخله بله وزیر دفاع وزیر دفاع در رسولی بله بله و چی بود سید عبدالله که معاون رئیس جمهور بود بله و بودن بله نعیم خان بودن بله اونجا پسان پدرم آمد بله و بودن مامایم بودن بله دیگه وزیرها بود از کابینه دیگه یادتان نیست وزیرها مثلا آقای عطایی یک کسی از بوده آقای آصفی بوده اینی یاد درست پاسا کنی یادم درست یادم نیست کی بوده خب بسیار خوب بسیار خوب وضع چطور بوده مثلا یادتان است که پدرکلانتان چی حالت داشته اعضای کابینه همی کسایی را که یاد کردین کلشون گرفته بودن راستی از شهرشون معلوم میشد گرفته بودن جوانا سنای ما که بودن امروز هم چی بودن ایران بودن که چی گپ است راستی یک چیز چی بود بله یک چیز فیلم بوده هیچ آدم فکر نمیکرد یک چیز حقیقت باشه بله و خانم هم کلشون گرفته و کلشون بخیر ما درک میکردن که چی گپ است بله ما گفتم دیگه هر کس بازار کرد با چی خود داره نه که چی فکر میکردن چی به اون وقت چی میشه دکارشون فضای خدا بله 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 شما چی فکر میکردین امور لحظه یادتان نیست هیچ قطعا یادم نیست اما خب میفهم که خوب صحیح ترسیده بودم خوب صحیح ترسیده بودم بله خود لعبه شد تقریبا خراب آمد که یک بم بزراسان به سر خود هر گفتید که چی شد شور داد در بله بله یادتان نیست چند بجه شو شده بود یا شام شده بود بله خود صدای هلیکوپتر یا بود خراب میاد هلیکوپتر یا بود اینال دی جریان خب باز گارد بوده دوجه گارد ریاست جمهوری عسکرا بوده سربازا بوده مثلا اونا خب می آمدن هر لحظه چی میگفتن مثلا پدرکلان شما بدون نمی آمدن وقت شد براتون گفتم چند دقیقه ما را میشه یادم یا چیزی که یادم میاد خود ترکیم بله که میشه دور نگاه شده از چیز براتون بگم از این مسائل اداری و دولتی و از این رازهای دولت میگم بله واقعا اطلاع خبرها که میشد بود میگفتم برین اشتباه برید مخابرات میشدن هیچ چی نبود اینو به خاطر نه بسیار خوب اما سربازا خوجه بود قماندانا خوب بودن حتما بودن استاد جان خان بودن قماندان گارد بودن بله بله دیگه نفر بود بله نفر بود خب اینال میشه که تو ادامه بدین که بعد از چی شد خودتان قصه کنین که بعد از اون حادثات چه قسم آمد چی گپ شد شو چگونه شد همین گپا را گفت خب قصه ازی شد که امروز باید میفایر یا شد فایر تایره یا شد باید گفتم شو گفتم یک خلم آدم که یک بم وارد شد فید سر هر بله تمام چی شور میخورد بله بازم تو اساس پس آرام شد یا کاری که با تاریکی بود بله نه چراغ بال نبود چند دانه شنبال بود که خود چراغ کلش گل بود بله دیگه میگه که قصه میکرد کس قشتکار قصه بازی میکرد هر کس با چی بود خانما دعا میکردن بله دیگه بسیار فضای چی بود نفهم چطور باشتون فضای وحشتناک فضای بسیار همگی ترسیده بوده بله بله دیگه از اونجا
چی شد که پا آمدیم از با منزل بالا بودیم به گلخانه. اونجا پایین شدیم به منزل اول. شب. بله. بله. اونجا داشتیم به منزل اول یا؟ بله. دیگه همون تو آوازه برآمد که صدا رو میشنیدم که برطانم تو خم خوردم. بله بله بله. شاید شکر باشم، شاید خودم پسش کرده باشم، پس کاریم نفهمم چی بودم. بله. دیگه صدا میامد که چیز که طرف قندار باید است بریم، کل ما اونجا بریم طرف قندار بریم. کی میگفت یادتان است که کی میگفت؟ کسی کدام وزیر حتما پیشنهاد میکرد؟ کدام وزیر بود؟ نفهم که وزیر خانواده خوب بودم، ما خودمون بودم، چندین نفر اشتگاه بود که میگفتن که علا بود که بریم. بله. و وزیر بود آقای عطایی بود، وزیر مخابرات بودن. وزیر مخابرات بود. بله. اونا گپ میزدن که بیاین فرار کنیم بریم یا این گپا؟ میگفتن که برید که شما مهم هستین، باید از اینجا برین. بله. باید شما زنده باشین اینجا برین، خدا رو مهم هستین. بله. اگر میخواین بیرق صلح رو چه میکنین میگفت که نخیر. یعنی بیرق صلح هدفتان نیست که بیرق تسلیمی دیگه، بیرق سفید میگفت. بله. بلند کنه. این کی پیشنهاد میکرد نمیفهمید؟ این نمیفهم که کدام وزیر، کدام شخص یادتان؟ نمیفهم. میشینیم صدا رو میشینیم، هم درست رو بگن. نام گرفتن نمیتونم. بسیار خوب. وقت ترکی هم بوده دیگه. بله. دیگه پدرکارم قبول نمیکرد. بله. مادرکارم قطعا قبول نمیکرد. بله. میگفت من نمیرم. پدرکارم میگفت که شما برین. بله. ما همینجا هستیم. بله. ما اشتکا کل ما شلک بریم. بله. خواهر نفهم چی شد که با پدرکارم خب او خونه میرفتن 100%. بله. آخر چی که اگه شاید که ما بتونیم بریم. بله. دیگه موتورا آوردن. موتورا که آمدن شروع شد فایر از درون. از درون فایر شروع شد یا که نفرها شهید شدن. شب است دیگه تاریکی. شب است بیخی شب است. بله. که نفر شهید شد که مامان شهید شد با اونجا. خاله هم شهید شد. از کجا مرمی آمد؟ چگونه شد؟ شما ندیدین؟ این مرمی شب است از بیرون هم. داخل خانه هستن یا که شهید شدن دیگه؟ بله ما داخل خانه هستن فایر از بیرون. کدام مامایتان؟ ماما عمر جان، مامای کلان. و مامان خالد که بسیار زیاد خراب زخمی شد. دختر مامان غزال که شهید شد. بله. خالد زلشی شهید شد. بله. دمی نیمه شب دیگه، دمی تاریکی. نیمه شب. این کی اطلاع داد؟ این کی پیش شما بودین اونجا، باید دیده باشین که مرمی آمده یا ایگه پایش شما؟ نخیر گفتم بیرون از تاریکی از بیرون فرش شدم میرفت. نه هیچ نمیفهمیدیم از کجا میاد. یک سوال، خالد جان، عمر جان و وحید جان صلاح داشتن؟ من ندیدم که صلاح. نه من ندیدم پیش. خب مردم میگه که عمر مثلا خالد جان هم میگن یک تعداد که داوود خان امر کرد بچه خدا که بزن فامیل خودم زد کشت و بعد از خدا. این واقعیت داره شما؟ نه خدا مامان گفت من فایر اول. بله. بخی زخمی بود. هیچ چیزی نبود. یعنی که یا صلاح پیش خود نداشتن؟ من ندیدم. من خودم ندیدم. آخه روز روشن بود اگه میبود میدیدین شما؟ میگن که کلارکوف و یک کلاشینکوف و تفنگچی. من تو ندیدم که کسی صلاح داشته باشه کسی هیچ ندیدم. خب. دیگه این خود چی بودیم؟ قصه شب است نه؟ بله. دیگه چی شد یا؟ بله. بازی پس شاید ساعتهای 2-3 شب شده بوده باشم. بله. شما دیگه بیدار هستین کل شب دیگه؟ بله. بله. و من با من رقم یک ترس داشتم که راستی میخواستم از اونجا برم. بله. حالا پوتو که از اونجا برآمدم از راه پسر برآمدم. رفتم تنها دیگه؟ تمام. بله. راه پسر برآمدم، دروازه دلکشا رو طی شدم. یک اسکر گفت کجا میری؟ گفتم من میرم. بخیر زیر شوک بودم. بله. گفت کجا میری؟ گفتم میرم از اینجا میرم. گفت جای رفتن میدونی؟ گفت خیر مهربان میرم. رفتم از یک دروازه طی شدم. دروازه گفت جای رفتن میتونی پس برم. پس آمدم این طرف که میخواستم درون برم. نماندارم درون برم. بله. گفت برو اونجا پیداخانه. بله. اونجا پیداخانه گرفتم. اونجا کل وزیرا و پیداخانه بود. زیاد کابینه کلشون با اونجا بودن. بله. اونجا پدر کلانتون نبوده دیگه که تزیه بود؟ نه. خب. نه. بله. کل وزیرا و خب بچه گلخانه بودن. این پیداخانه بودن. کلشون پیداخانه و تقریبا نیم کابینه اونجا بود. همونجا بود. بسیار خوب. خب باز بعد از اون نیمه شب بود و شما خبر شدین که مامایتان شهید شده؟ من خب دیدمشون. دیدین بچه؟ اونجا بود. ولی بخاطر با خدا اونجا برم. بسیار خوب.
خب اینا لگه میتونید ادامه بدیم دیگه بعد از اون خب چی شد اساس صبح شد یا که مجرد صبح شد مرا مادن پس برم باشیم به داخل بله روشنی شده یعنی روشنی شد بله ساعت چند بجه صبح 5 بجه شاید 5 بجه بعد 6 بجه بوده باشه خب بله دیگه که 8 سور است دیگه سوایش بله اینی نفهم که 7 سور است یا 8 سور؟ نه 8 سور میشه چون 7 سور بله. عملات شروع شد بله بسیار خوب 8 سور است؟ بله سو اونجا که رفتم که مامایم به سازه چیست چطور بازم بگم درد داره آیا امی که زخمی شده مامایم خالد بله امی ماما خالد دادم بله بسیار خوب و دو تاش گفتیم که شهید نه مامایم وای زنده بودن آه مامایم مرجان شهید شدن بله و مامایم خالد که مامایم وای چی بودن دوگانگی بودن خوب تقریبا 1 دقیقه فرق داشتن خوب دیگه چی میکرد که بکش مرا بکش و مامان باید گفتم میره کشتن نمیتونم چی میکرد که بکشیم و گفتم میره که نمیتونم بله دیگه این سنای چیز که طرف دیگه غزال بیچاره خدا بخشش دیش از شب پیشتر که فوت کرده بود بله من خم شخ مانده بودیم بله خوب شده چیز همینطور من متاسف هستم داود جان من میفهم که یک شرایط اما یک گپا جز تاریخ افغانستان میشه و من مجبور هستم ناگزیر هستم که شما سوال بکنم من ببخشید دیگه باز شما که رفتین پدرکلان شما هنوز زنده بود مادرکلان شما زنده بود یعنی 3-4 نفر شده بود این حال بعد از این بازواده ساعت چطور بود؟ باز خب باز یک آرامی شد بکنه که خب آرامی چطور با مامان قوس آرامی موقتی دیگه میگنید بله دیگه چی بود که خاطر نفر زخمی بود گریان بود بسیار چی بود سنه وحشت چی بود وحشتناک بود بله دو خون بود بسیار چی بود راستی سنه چی بود بله دیگه تا وقتی که غرم یا شد بله که آمدم که اخکرها از اون طرف میام بله میخواستم برم و پیشم برم که فکر میکنم از اخکرها طرف پدرکلان هم بر طرف پدرکلان آمدن بله که می پیش که برسم شروع شد فکر کردن فکر کردن یا شروع شد که اونو بود که خودم زخمی شدم با پایم مرمی در پای شما خورد مرمی با پایم خوردم بله دیگه اونو با چیزی که شد که اونو من استاد بودم بله که وقت فایل شروع شد با دویدم په اون طرف یک دروازه بود بله طرف دروازه دویدم خود انداختم به زمین انداختم میام یک چیزی که چطور بگم یک چیزی که مسخره به اون وقت مسخره میاد نظر که اینجا هم یکی بخیش تر شده خود بود و فکر میکنم که مرمی خوردم نظر میمونم من چی میدونم که عجیب است که درد ندارم هیچ دیگه دست خودم چی کردم که سعی میکنم هیچ خونم نیست بله هیچ چپ انداخته بودم پوشترم اون طرف فایل بود و اون طرف دیوار بودم که سعی میکنم اونجا چی شوفش که هست نمیشه که مرکز گرمی به اونجا مرمی خورده بود یا آروش سرما آروش گرم سرما چی شده بود دیگه یکی دیدم چی شد دیدم که چی زخمی نشدیم هم دروازه رو باز کردم درون دیدم مامان دروازه اون طرف دروازه چی بود خدا بخشش وزیر اطلاعات و کلتور آقای نوین بودن که یادم میام و چند نفر وزیر دیگه بود که من آقای نوین گفت چی شد پایت چی شد که سعی کردم که دو پایم زخمی شد اون باز دیگه احساس شدن ندانستم همون رفتیدم خب یک سوال کنم از شما که شما را که پدرکلانتان خواست یک روز پیش از این در درون خانه خب پدرکلان شما داود محمد داود مرحوم بوده نعیم خان بوده اما اینا صلاح داشتن کتی خود من ندیدم صلاح یعنی خود پدرکلان شما کدام صلاح داشتن من خودت ندیدم صلاح بازشون نعیم خان کدام صلاح داشتن من ندیدم ماما کاکای شما کدام صلاح داشتن نه در بین خانواده شما کی صلاح داشته کسی داشته صلاح کسی داشته بود فکر میکنم که کسی چیزی یادم وزیر بود وزیر دفاع بود بخره که صلاح داشت بله وزیر داخله دفاع صلاح داشت قدیر خان بله سید عبدالله صلاح داشت یا میفهم که داشتن
بله که پدرکلان شما اونجا بوده. آره من میفهم که سال بعد دیدم. اتر یادتان نمیاد که یک کسی یا 2 تا افسر یا 5 تا یا 6 تا یا کتی اکسای منصب داخل شده باشه در ارگ در دفتر پدرکلان شما و گفته باشه که تسلیم شوین دیگه پا و باز پدرکلان شما فایر کرده باشه سر از او؟ اول خب گفتم چون دفتر به منزل اول بود. بله. کلی به منزل بالا بود. بله. کلی وادسک شد به زمین، به منزل اول بود، به زمین، منزل زمین نه؟ بله. همجا دروازه درآمد گلخانه است. بله. به دالزش. بله. من گفتم بعد چیزی که دیدم بله. افکار بود، من ندیدم، صدا رو نشنیدم که بوین که تسلیم شد و اجرا یا بعد چیزی دیدم فایر شد بس. من پدرکلان من ندیدم که فایر کرده باشه یا کسی از عضو فامیل ما دیده باشه فایر کرده باشه ندیدم. یعنی بروی کودتاچیا که آمدن داخل شدن و اینا پدرکلان شما در برابر از یا صلاح نداشته که فایر بکنه یا مثلا اعضای خانواده شما؟ من ندیدم. این لحظه را به خاطر داریم که چگونه اعضای خانواده شما رو باز فایر کردن متوقعی کسایی که سرش فایر کردن؟ خاطر من گفتم از اینجا برآمدم. بله. من چیزی که میفهمم خاطر که ایدی فایر یا که کردن بخیر چیز خاطر اون طرف دیگه. بله. خانه نان با گلخانه خانه نان بود، زیاد نفر به اونجا بود. بله. خانم ها و اولادا یا کلشون به اونجا بودن. بله. یعنی که به نظر من اگه پدرکلانم شهید شد به اونجا. بله. مالوش نفهم که چرا در آمدن و نفر دیگر رو کشتن. خاطر اگه چی شد پدرکلانم بمشی اول بود. بله. اگه شهید شد اونجا شهید شد. این دیگه مالوش نفهم که چرا در آمدن. بله. طفل مثلا بله 2 ساله رو کشتن. خود سر از گپ میم از در مورد ایدر رسولی قدیر و عبدالله گفتین صلاح داشت اینا فایر کردن سر کودتاچیا یا نه؟ گفتن نمیتونم یادتون خاطر وقتی که آمدم بله. وقتی که تا که رسیدم وقت گپ شد وقت شروع شد فایر کردن. اما اینا فایر نمیکنن؟ من ندیدم. به خاطر داریم که در دفاع از من خود گارد داشته مثلا بادیگارد داشته رئیس جمهور بدرون نخیر کسی نبوده. یعنی کسی که گارد های از یا فایر کرده باشه سر کودتاچیا کسایی شما یادتان نیست؟ صاحب جایب خان بود که او صاحب جان خان قماندان گارد ولی او رو شما ندیدین دیگه که اونجا آمده یا دیدینش که بوده اونجا؟ اونجا بوده بله او اونجا بوده. یعنی فایر میکردن از سر ندیدم. شما ندیدین؟ چی میکرد صاحب جان خان یادتان؟ من ندیدم کسی را از طرف چی که فایر کنه خاطر از اون خاطر وقتی که واقع در آمدن من فکر میکنم که از طرف طرفدارای چیستن طرفدارای پدرکلان هم خب اگه فایر میکردن خب میدیدم میفهمیدم که چی نیست و من نزدیک نمیرفتم. بله. خب یعنی شما فکر میکنین که طرفدارای رژیم هست در حالی که اینا کودتاچیا یا تصور بودن؟ وقتی که رسید شروع فایر کردن. شما این صحنه که اینا آمدن فایر کردن در داخل پدرکلان شما را کشتن مادرکلان شما را کشتن مامای شما را طفلای خورده به چشم خود دیدین؟ یعنی من پدرکلان من مادرکلان من خاله من مامای من یار به چشم خود دیدم. نایب خانه به خاطر بمشی اول بودن. یعنی همین جریان دیدین که در جریان فایر یا افتادن و کشته شدن به چشمتان دیدین؟ دیدم روی خود در دادم گریختم بر که سربازا آمدن امون لحظه چرا یا تسلیم نشدن؟ نمیگه خبر نمیگه. خب این تو به خاطر دارین که کدام افسر آمده باشه به نام امام الدین و گفته باشه که مثلا این ما از نام فلان حزب یا فلان کس آمدیم و تسلیم شو این تو به خاطر دارین شما؟ نه من دور بودم. دور بودین نمیفهمیدین؟ خب اینطور به خاطر دارین که کدام افسر به نام خان آقا یا جان آقا آمده باشه یا پدرکلان شما این افسر موظف ساخته باشه که تو برو کت وطنجار و کت قادر خان که در راس کودتاچیا از گپ بزن و بگو که ما میخوایم که شما صحبت کنم ولی تو چیزی را به خاطر داریم؟ نه تو چیز نبوده اصلا؟ خب فقط اینا داخل قصر بودن داخل ارگ بودن و صلاح هم نداشتن قسمی که از گپای شما میفهمیدم ما و اینا و کودتاچیا آمدن محاصره کردن و زد و خورد شد داخل آمدن
و یا فایر کردن کشتن نیاره. با چیزی که بعد گفتم شب فایر اول شد. بله. اما به خاطر دارن این پدرکلان شما خود در روز کشته شد. بله. در روز شهید شد کشته شد به گفته شما. به خاطر دارن که ساعت چند روز بود؟ ساعت مابین بگو غلط نکنم مابین ناختنیش 7 صبح بود. مابین 5 و 7 صبح. در امی جریان اینا اندمی جریان یا کشته شدن هم. خب در پالوی پدرکلان کی زنده مانده اونجا شما خود دیدین کی زنده بود در بین از این تعداد اعضای خانواده تا؟ والا با این همشریم زنده بود. دختر کاکایم زنده بود. بله. دو دانه که یکیش بسیار زیاد زخمی شده بود یکی دیگه زخمی شده بود تمام. بله. خب با کلی چی 17 نفر شهید شده به اون شب. اما از 17 نفر خود تعداد خانواده زیاد بوده اونجا دیگه. 17 نفر شهید شد به اون. 17 نفر کشته شده اما کسی باقی مانده بود یا نه؟ بله بله. کی یکی شما زنده ماندن شکر کنه پیشروی مثلا گپ میزنن. نفر زیاد بود. چی مونده بود تقریبا شاید کل ما اونجا بوده باشیم 35 40 نفر بوده باشه. یعنی از 35 نفر 17 نفرش که طفلان بوده جوانان بوده و خود رئیس جمهور و اینا دمو بین 5 تا 7 یکی فکر چی باشی اول کشته شد. یا بچی اول فقط در شبی که در شب کشته شد که گفتین وای بسیار خوب. خب پس این شما میفهمید که در کتابا اکثرا نوشته کردن به خصوص خلقی ها بیشتر و از امو رژیم بعد از رژیم جمهوری محمد داود که ما به نام افسر به نام امام الدین رفت و از داود خان خواهش کرد که تسلیم شد و او تسلیم نشد و اونا ایتو میگن که خود رئیس جمهور داود خان فایر کرد سر صاحب منصب و یک سرباز هزاره که در پالوی امام الدین که لملای بریدمن بوده افسر نظامی قطعه کماندو او کشته شده و در بازوی چپ امام الدین هم یک مرمی خورده و او زخمی باز پس فرار کرده رفته و باز امر داده که کل را قتل کنین. این تو چیزی را شما تردید میکنید؟ من چیزی ندیدم که یک نفر از طرف از او کشته شده باشه. بله. ایت ندیدم. ندیدیم. بله. یا کسی زخمی شده باشه ایرم ندیدم یا از جانب خانواده شما کسی فایر کرده باشه. با گفتم ندیدم کسی را که چی داشته باشه. خب این عبدالله و قدیر خان هم شما نمیفهمین که فایر کردن یا نکردن؟ خاطر گفتم نخیر گپ از که چی اول بود که اینجا پدرکلانم بود نایب خان بود مادرکلانم بود بله خالم بود مامایم بود و پدرم بود. بله. که من از این طرف آمدم بله. و به اینجا بودن قدیر خان یا به این طرف دیگه بودن چی نبودن. بله. خب بسیار خوب. سوال بازم یک بار دیگه شما میپرسم میگن که وقتی که از رئیس جمهور گفتن که تسلیم شو گفت که ما با کمونیستا تسلیم نمیشم و مقاومت کرد. پس شما این را تردید میکنین که گپ نداره؟ غیر گفتن که غیر از خدا بر کس تسلیم نمیشم. راستی بهتون من نشیدم یک چیزی که نشیده باش نمیتونم برای چیز نمیتونین بگوین. بسیار خوب. پس شما ایتو میگین که رئیس جمهور یعنی بابا کلان شما با دست خود اعضای خانواده خود نکشته؟ نه خیر هیچ امکان هیچ قطعا. و سرباز یا صاحب منصبی هم که گفته که تسلیم شو سر از فایر نکرده؟ من ندیدم. نه خیر. اولا که چی که خود خانواده را پدرکلان کشته باشه بیخی چیسته؟ بله. بیخی چه ببخشید چتیسته؟ و با چیزی که سر چی فکر باشه من ندیدم. من ندیدم. شما ایتو خب بسیار خوب. احوال حادثه‌های بعد از این را قصه کنید که باز چی گفت شد؟ کدام وزیرها یادتان است که از اینجا فرار کردن؟ کی ماندن؟ نه تو یک مقدار چرا چند وزیر رژیم محمد داود خان خود زندان مانده است و اینا طبیعی که در اونجا بودن اونا برآمدن. این را یادتان است که کیا بودن که باید گفت چند نفر بود که پسان با بندیخانه بودن هر وقتی که ما بندیخانه بودیم اون بودن. یادتان است که کیا بود؟ آقای نوید بودن خدا بخششون که بسیار زیاد جداشون. رفت آقای عطایی بود بخل آقای عطایی بود. چندین دفعه یعنی اینا از قصر برآمده بودن یا همونجا آمدن یا را دستگیر کردن؟ از قصر یا با پیاده‌خانه بودن یا با از قصر از گلخانه برآمدن از دفتر رئیس جمهور آمدن به استاد فرار کردن دیگه که برن و
اما تو رکتی شده؟ خب پدرخانه بودن یا پدرخانه بودن یا با اتاق دیگه بودن. اونجا رفتیم گفتیم زخمی شدم. خب یا با اونجا بودن یا با اونجا. من بدون اون جایی که چی بود؟ صحنه که چی بود نبودن. همون سه نفر بود که آقای قدیر بود و آقای فیض‌الله بود و وزیر دفاع خو وقت برآمده بود. بله اون رو نفهم او برآمده بود. بله خب آقای قدیر بوده. خب در مورد آقای عطایی و وحید عبدالله یادتان است که چی شده؟ اینا رو میگه که از اون صحنه فرار کردن رفتن. خب برآمدن شیر برای خود میخواستن که پدرکارم بره. بله. چی بعد از بره برن طرف خنده. خب میخواستن این کار رو بکنه پدرکلانشون؟ خب اینا پیشنهاد میکردن که برای. خب اما پدرکلان شما قبول نداشتن؟ قبول نداشتن. چی میگفتن یادتان است؟ چیز بود؟ چی دلیل میگفت؟ بگو خب من قطعا نمیرم. پدرکلان ما وقت میگفت که ما نمیرم. من نمیرم. میگم پدرکلان میگفت تو میخوای خودت برو. من میگم میگم من این شغل نمیخوام. اینا حادثه بعد از این اگر تشریح کنیم که چی شد، زمین قدم به قدم کجا رفتین، حادثه چطور شد، همین را اگر تشریح کنیم. گفتم چون بعدا گفتم من با اتاق دیگه بودم. بله. بعد از این که اتاق رفتم بازی ما تنها موندم. تقریبا بر 2 ماه تنها موندم. در امی اتاق دیگه زندانی؟ نه خیلی از اتاق چیک برام جایی که فریاد میشد رفتم به اتاق دیگه. بله. همین بعدا گفتم نوین مرا گفته آقای نوین مرا گفت که پایتاگار شده بود. بعد از اون وقت ما تقریبا بر 2 ماه تنها موندم. از طرف دیگه از کار آمدن. در کجا تنها موندید؟ خب ویلی براتون میگم. از اونجا از طرف از کار آمدن. بله. مرا بردن از راه پسر بردن موبایل عجیب بردن به شفاخانه 420. خب دیگه اونجا من چی کردن زخمی بودم نه؟ تداوی کردن یا؟ بله. تقریبا برای 1 ماه با اونجا بودم. بله. بعد از اونجا یک شب بود ساعتای 3-4 بجه. خاطر نمیفهمیدم کی زنده است کی مرده هیچ قطعا خبر نداشتم. اما میفهمین که یک تعداد کشته شده پیش چشمتان دیده بود؟ بله. هیچ نمیفهمیدم کی زنده مونده. هیچ قطعا نمیفهمیدم. مرده رو میفهمیدین تعداد زنده رو نمیفهمیدم. برای کلی ما نمیفهمیدم. بله. تا وقتی که شب بود ساعت 3 بجه شب بود. رئیس شفاخانه 420 آمد. بله. و گفت دوجان از خواب رسیدن دوجان بر پایواز آمدم. بله. من رسید چی شدم؟ خوش شدم که یعنی حداقل یک کس زنده است آمد پشت من. بله. یادتان است رئیس شفاخانه چی نام داشت؟ نه خیلی. خب بفرمایید. بله. دیگه از اونجا برآمدم در مورد وقتاش چی دیشیخه و لفت تا شدیم در اونجا لفت که وا شدیم از کارم که ماشین داره و اونجا بلچک و زالانه را پایم کردم بستیم کردم بردنم. بله. اونجا بردنم بچی با بالای سار. بله. با بالای سار اونجا چند نفر از بندی های دیگر هم گرفتن بخیر مگوان. بله. و روان شدیم طرف پلچرخی. بردیم ما با پلچرخی به چی قایچار. بله. و من تقریبا 20 روز با قایچار ماندم. در قایچار زیدار. بله. بله. از اونجا بردنم چی بود؟ کسایی اونجا یادتان است ناما، چهره ها، قماندان؟ قماندان خب نامشون نیست رئیس ارکان قایچار بود. بله. نامش یادتان نیست رئیس ارکان قایچار کی بود؟ نه خیلی. خب چهرهش هم یادتان نیست؟ چهرهش رو میبینم یادم میام. آدم قد بلند قوی جنرال رفیق نبوده؟ روشا بود. خاطر کوکایم عبدالعظیم محمود غازی و هم رئیس ارکان قایچار بود به اونجا. بله. دیگه رئیس یادم میاد که رئیس ارکان پرسانم کرد که رقم کیستی؟ بله. گفتم نام خوب برخدام بودم. راستی براتون میگم ترسیده بودم چیزی جای چی نیست که پد کنم. بله بله. گفتم من داوود کی؟ گفتم داوود محمود غازی. گفته که عبدالعظیم چیت میشه؟ گفتم که کوکایم. با گفتش تش ورخدا نباش. او رئیس ما بود مثل آدم خوب بود. بله. نیش ورخدا نباش. بله. دیگه اونجا باز تقریبا 20 روز ماندم. باز اونجا بردنم با شفاخانه قایچار کوکایم از پایم پس کردن. بله. و از اونجا بردنم با بندی خانه. پلچرخی. که پلچرخی رو ما همه پدرکارم میرفتم میدیدم که چطور ساختمان رو برم. چقدر وقت در پلچرخی مانده شما؟ 6 ماه. کسی کی بودین در پلچرخی؟ همونی کل فامیل بود. فامیل هم بودم. کی بود فامیل نامایشان اگر بگید؟ بسیار زیاد است. چیزی که یادتان است؟ کسی که یادتان است؟ کی ها بودن در پلچرخی؟
خب چی بود خانم نایب خان بودن خدا بخششان عمایم بود تمام عمایم بود کاکایم بود خلفای نزدیک و دور از فامیل کل جمع کرده بودن اونجا برده بودن تقریبا 80 90 نفر بودیم اونجا یک بلاک انداخته بود. مادر شما مادر خب به سوئیس بود نبودن از شما کی بود از درون خانواده؟ از ما خب گفتم چی بود خوارم بود ما بودم دیگه نفر نزدیک چی نبود عمایم بود یا بود 6 ماه چطور برخورد میکنید با کیفیت شما اگر قصه کنین از درون زندان؟ والا با چیزی که اگر چیزی که کدوم بسیار خوب وضعیت میکردن راستی خوب وضعیت میکردن اعتنا نشده که یک روز کدام چیز وضعیت خراب کرده باشن گپ خراب داده باشن هیچ وقت دیگه بازم برطانیه یک وقت هست آدم مشترک است با چیز قصای خود می باشیم با کترنان چیز رنگ با ترک و برخوص چی وقت مصروفیت تعیین میکنیم. بسیار جالب گپ گفتین چی مصروفیت ها بوده میشه شما در پالیز چی میکردین؟ مثلا خانواده چی میگه بین شما؟ قصه بفهمید چی بود اول خود اتاق بود تقریبا همون یک اتاق بود ما باید هر اتاق تقریبا 7 نفر بودیم 7 8 نفر که نه تشابه نداشته باش مجبور بودیم بریم بیرون چی بود و آدم عادت میکنه میفهمن چند وقت تیم میشه مثل دیست که همیشه بودیم یک روتین است که صبح که آدم میخیره میره دستوری خود میشه دیگه همه تشالت بوده. خب بعد از این 6 ماه بعد باز کجا رفتیم؟ 6 ماه بعد خارج بود برآمدیم و چی شد چون مادر به سوئیس بود ما را روان شدیم طرف سوئیس شاه ایران چی کردن فامیل ما را از افغانستان یک طیاره برشان چی کردن و از افغانستان ما را کشید یعنی که دولت همون زمان به خانواده شما اجازه دادن که همین کسایی که شده زندان بود با 6 ماه که طبیعی خانما و اشتکا مردانه مردا هیچ کس نبود؟ نه مردا کشم بدی بودن هنوز خب مردا ماندن یک سال ماندن تقریبا یک سال خب شما از اینجا برآمدین باز کجا رفتین؟ ما رفتیم سوئیس به سوئیسرلند یعنی طیاره ایران آمد شما ایران ما رفتیم ایران یک ماه با ایران ماندیم بله با هتل یک هتل به نام هتل پارک بله همون کل فامیل گفتیم دعوت چی بود دعوت رضا شاه ایران بله دیدین شاه ایران آمد؟ نه خیلی ندیدین. خب چی تعداد بود یادتان است کی بود که شما در دوره اولی که خلاص شدن از زندان؟ کل خانما و اشتکا تقریبا چی گفتم از مردا یادتان است که از مردای شما که زندانی اونجا باقی مانده؟ از مردا با اونجا بودم که کاکایم صلاح الدین بادی بودن که آمدن نیم شب بودن اما چندین مرد خب مردا که یکیش بادوماد خانم بودن که شاید نزدیک با پدرکارانم بود بله نیم شب آمدن چی بود نامشان معذرت میخوام؟ از کاکایم صلاح صلاح الدین محمود غازی و این نفر بود بسیار نزدیک پدرکارم بود به نام بادوماد خان محمد خان بله که بخیر پدر صاحب جان خان میشد یا کاکای سر باشه با 135 150 نفر بود خب باز شما رفتین به ایران
موقع سویزرلند بله. سویزرلند پیش مادرم. و پدرتان؟ پدرم خب بود شهید شد. پدرتان خب چند نفر یک تعداد نفر چی کردن یک گروه شما خب برام کسایی که باقی مانده بود از خانواده شما سرنوشت از چی شد در زندان که مانده بود؟ خب تقریبا گفتیم کلش مردا و یا بودن تقریبا یک سال بعد کلشان آزاد شد. آزاد شدن. نامایشان یادتان است که کیا بودن؟ تیمورشاه جان آصفی بودن. راشه پسا که خب حالا یک دیگه ایت خاطرات که یادتان رفته باشه که اصلا سوال نکرده باشه چه خاطرات دیگه؟ خاطرات گفتم خاطرات چی که بود که خاطرات خراب بود دارم از زندان. بله. که صدای شکنجه و یارم میشنیدم در زندان. با زندان برم. پسا خاطر چیز که آقای نوینه بسیار زیاد دادن. خب بسیار ببخشید دیگه خودت واقعا لطه ولی چی میکردن میبردنشون که ببرش تشنا بود بمیشه بسیار زیاد